تاجیکستان، مظهر من، سرزمین کمزمین، تو سراسر کوهساری، تو سراسر سنگزاری. چون که فرزندان تو در راه تاریخی دراز هر کجا رفتند مشت خاک با خود بردند. چون که فرزندان تو در جستجوی بخت خود در بیابانهای تفسان دور از تو مردند. هر کجا رفتند مهجور و غریب، جفت آنها از فراقت ناله و اندوه شد. جمله در کوی غریبی خاک گشتن ای دریغ، آرزوهاشان در اینجا سنگ بست و کوه شد. هر کجا رفتند آنان، یا به مکه یا مدینه، یا به غربت یا تجارت یا گریزه از همه تزویر و کینه، مشت خاکت را به کیسه یادگاری بردند. تا اگر روزی بمیرند از قضا در غریبی بی کس و بی آشنا، خاک تو باشد نشان آخرین. تاجیکستان، سرزمین کمزمین. خاک تو انسان پریشان گشته است، با همه خاک جهان این گونه همسان گشته است. خاک تو با سر پرشور دیوشتیش تا بغداد رفت. آن سری از تن جدا، از تو جدا، از داد با بیداد رفت. خاک تو با سری رخشانه تا یونان رسید، با هزاران ناله و افغان رسید. ماند در تبریز با نشع کمال، با زمین آمیخت تا شد بی زوال. خاک هندوستان زی دل گرفت، نشع او تا جاودان منزل گرفت. برد سینا تا همدان خاک تو، ماند آنجا مشت خاک پاک تو. آنقدر تاجیک جسته بوالعجب، خانه اله به صحرای عرب. مرده و خاک تو را با خود ببرد، کالبد را تا بدان صحرا سپرد. خاک تو این گونه کم شد کشورم، وین قدر از اشک نم شد کشورم. هر قدر که خاک تو برباد شد، خاک دیگر آنقدر آباد شد. این چی گستاخی است؟ مرا محضور دار. خاک تو کم شد مگر؟ خاک تو کم شد به مقدار و فراختر با عرض و طول شد. گرچه نامد همچون ملک کوهساران در جهان مشهور شد، لیک باکی نیست بهر آن سنگت زیاد و کوهات. تا بسازی پیکره بر یادگار آن همه مردان پرحسرت که خاکت را پریشان کردند. بهر آن مردان پرحسرت که نامت را به عالم تاجیکستان کردند. پیکره چندان تراشی می سزد بهر آن مردان که خاکت را کنون زر کردند. قله هایت را برای عرض دوستی این زمان آزاد منبر کردند.